درود دوستان عزیزم، بهار عسکری هستم و باعث افتخارم هست که با یک آموزش بسیار جذاب و دوست داشتنی دیگه در خدمتتون هستم. قراره که این جا قلمی یا جا قلابی بسیار بامزه رو باهاتون به اشتراک بذارم. خیلی خوشگله، خیلی دوست داشتنیه و شما میتونید تو هر رنگی این مدل رو ببافید. نمیدونم پیازچه است، کرفس، هر چی هست، خیلی بامزه است. و اینکه یه تکنیک بافت خیلی جذاب داره که این تکنیک بافت رو شما میتونید برای استحکام سازی بافت های دیگه‌تون هم به کار ببرید. مثلا با این پترنی که بهتون آموزش میدم سبد ببافید که دیواره سبد محکم بشه، یا کیف ببافید. فوق العاده میتونه با نخهای نازک هم به شما کمک بکنه که پترن بسیار منسجم و جذابی داشته باشید. پس حتما این آموزش رو کامل ببینید و من رج به رج باهاتون همراه خواهم بود. دقت کنید که چه نکاتی رو خدمتتون عرض میکنم. برای بافت این کار من از نخهای یارن آرت جینز استفاده میکنم توی 3 تا رنگ و میخوام این یکی رو با ترکیب رنگ نارنجی و قهوه‌ای و کرم بافت بزنم که به خاطر اینکه سفید خیلی دیده نمیشه توی بافت تصمیم گرفتم کفی رو با این قسمت پایین رو بافت بزنم و این دو رنگ هم برای این دو قسمت. و برای چشماش هم رنگ سفید نیاز دارید. این قسمت پایین هم حالا هر رنگی دلتون میخواد، یا اصلا این قسمت پایین رو بافت نزنید ولی با مزه میشه این قسمت پایین رو بافت بزنید. برای پر کردن قسمت داخل هم میتونید از فوم ها یا اسفنج ها استفاده بکنید که داخل این بذارید که کار محکم بشه، یا اینکه از الیاف استفاده بکنید، الیاف لایکو. این دو تا جفت با مزم که قبلا بهتون آموزش دادم، اگر آموزشش رو ندیدید حتما ببینید، خیلی بامزه است. میتونید اینها رو ست برای بچه‌ها درست بکنید، برای مدرسه‌ش رو خیلی خوبه. و این رو برای جا قلابی هم خودمون میتونیم استفاده کنیم، یعنی قلاب هاتون رو بذارید توش به همین قشنگی، یا از این طرف یا از این طرف. خب بریم تا آموزش رو شروع کنیم. بچه‌ها ببینیم من از قلاب 2.5 استفاده میکنم. اگر قلاب 2.75 داشته باشید بهتره، خب، یا شماره 3، این دیگه به خودتون بستگی داره. من با قلاب شماره 2.5 به خاطر اینکه این نخها نازک هست شروع میکنم به بافت. خب و اینکه نکاتی که بهتون میگم رو حتما رعایت بکنید. خب برای بافتمون ما باید اول بیایم و یه ماجیک رینگ ایجاد بکنیم و توی ماجیک رینگ 7 تا پایه کوتاه ببافیم. به این صورت ببینید ماجیک رینگ میزنم و 7 تا پایه کوتاه میبافم. قانون گرد بافی رو بارها بهتون آموزش دادم و ببینید 1 2 3 4 5 6 و 7. اما توی این آموزش هم رج به رج براتون توضیح میدم که جای هیچ سوالی براتون نمونه. خب نخ رو میگیرم و ماجیک رینگ رو جمع میکنم. حالا توی هر کدوم از پایه هایی که داریم شروع میکنم 2 تا پایه میبافم. ببینید 2 4 5 6 7. بست مخفی که برای کلبه بهتون آموزش داده بودم میتونید بزنید، ولی من اینجا چون کفی کار هست و اصلا دیده نمیشه بست معمولی میزنم، خیلی مهم نیست برام. خب بست میزنم، یه دونه زنجیره میزنم و رج جدید رو شروع میکنم. خب توی پایه اول 2 تا پایه میبافم. میتونید به صورت اسپایرل هم این باف رو توی قسمت کفی انجام بدید، ولی چون توی دیوار ما دیگه اسپایرل نداریم برای همین من کل باف رو با انتهای رج بست میزنم. 2 تا پایه توی پایه اول میبافم، 2 تا پایه توی پایه دوم و توی هر پایه 2 تا پایه میبافم. در انتهای رج 2 شما 14 تا پایه دارید. دستور رو روی تصویر هم براتون می نویسم که دوستانی که بلد هستن، دوستانی که ناشنوا هستن یا زبان دیگه ای دارن بتونن از آموزش استفاده کنن. خب من اینو تا انتهای رج میبافم 14 تا پایه. به انتهای رج که میرسم توی پایه اول بست میزنم، یه دونه زنجیره میزنم و توی همین پایه یه دونه پایه میبافم و پایه بعدی افزایشی میبافم. این کار رو 7 مرتبه باید تکرار بکنیم. پس رج اول 7 تا پایه داشتیم، رج دوم 14 تا پایه و رج سوم 21 پایه. ببخشید که صدای من گرفته چون من تازه یه ذره از بستر بیماری بلند شدم، هنوز یکم صدا میگیره، ببخشید. پس یه دونه پایه تک و پایه بعدی افزایشی و تا انتهای رج 7 تا پایه اضافه میشه و میشه 21 پایه. اینو ببافید. خب میریم رج بعد رو ببافیم. رج بعد 2 تا پایه کوتاه، اول بستشو بزنم،
من انقدر همیشه اسپایرل میبافم یادم میره بعضی وقتا بس بزنم. خب یه دونه زنجیره میزنم، پای اول پای کوتاه میبافم، پای دوم هم پای کوتاه میبافم، پای سوم افزایشی. پس 2 تا پای کوتاه و یه افزایش. این کار 7 مرتبه تکرار میشه. در انتهای این رج 7 تا پایه به اون 21 پایه اضافه میشه و میشه 28 تا پایه. ببینید یه تک و افزایش به این صورت. تا انتهای رج اینو ادامه میدیم. خب میرسیم به رج بعدی. بعد از اینکه بست رو به پایه اول میزنیم یه دونه زنجیره میزنیم و اینجا افزایش رو اول میبافم، بعد 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3. مجدد افزایش اول، 2 تا پایه توی یه پایه میبافم، بعد 1 2 و 3. مدل های مختلف گرد بافی رو داریم بچه ها. خب من مدل های استاندارد رو هم قبلا بهتون گفتم، ولی این بافتمون چون که توی قسمت کفی خیلی مهم نیست چند ضلعی شدنشون، بعدش گرد میشه در انتها، برای همین من از این روش استفاده میکنم. خب پس یه دونه افزایش و 3 تا پای کوتاه و این کار 7 مرتبه تکرار میشه. در انتهای این رج 35 تا پایه خواهید داشت. ببینید به این صورت. به انتهای رج که میرسیم مجدد به اولین پایه اینجوری بس میزنیم. خب بچه ببینید شما میتونید قطر این کار رو تا جایی که دلتون بخواد باف بزنید. یعنی میتونید این رو یه ذره بزرگتر بگیرید. اگر نختون ضخیم‌تر باشه، مثلا از یارن آرت جیز پلاس استفاده بکنید، فکر کنم تا همین رج رو ببافید دیگه قطر کارتون به اون اندازه‌ای که میخواین رسیده. ولی من ببینید قطر کارم یه چیزی هول و هوش 5-6 سانت هستش. الان فکر کنم این 4 سانته. یکی 2 رج دیگه هم میبافم که این قطر کار یکم بزرگ بشه. خب باید 4 تا پایه ببافم یا افزایش و این کار 7 مرتبه انجام میشه به این صورت. ببینید 1 2 3 و 4 و افزایش و 7 مرتبه این کار رو تکرار میکنید به این صورت. خب حالا به اولین پایه در انتهای رج بست رو که زدیم یه دونه زنجیره میزنم و اولین پایه رو افزایشی میبافم و بعد 5 تا پایه میبافم. ببینید اولین پایه افزایشی بافتم، بعد 1 2 3 4 و 5. خب مجدد افزایش میدم و بعد 5 تا پایه میبافم. 1 2 3 4 5 و تا انتهای رج این پترن رو تکرار میکنم و در نهایت 49 تا پایه داریم و فکر میکنم توی این رج دیگه اندازه کفی به اندازه مورد نظر میرسه. همونطور که گفتم شما میتونید این پترن رو خودتون یه ذره دستکاری کنید، تغییر بدید و این قسمت هم مثلا نگران نباشید که اینجا رو چی کار بکنید. وقتی که شما بافت بدنه رو انجام میدید تا اینجا که بافت رو میزنید بعد بهتون میگم که اینجا چه تغییراتی رو ایجاد بکنید که بتونید با هر تعداد پایی که دارید این کار رو جمعش بکنید و خوشگل بتونید درستش بکنید. خب به این صورت ببینید دوستان نازنینم، من این بافت رو تمام میکنم تا انتهای رج. خب به انتهای این رج که رسیدم میام به اولین پایه بست میزنم. خب و شروع میکنم بافتم رو از همین جا انجام دادن. ما الان قرار دیواره رو بافت بزنیم. خب و برای بافت دیواره پترنمون یه پترن 2 جداره میشه. خب خیلی بافت جالبیه، دوست دارم که بهتون آموزش بدم. یه دونه زنجیره میزنم و توی همین پایه‌ای که بست زدم میام لوپ پشتیشو ببینید قلابمو توی لوپ پشتی همین پایه‌ای که بست زدم و توش زنجیره زدم وارد میکنم این شکلی و پای کوتاهشو میبافم. این رج کلا توی لوپ پشتی باف میخوره. ببینید این که گندمی هست این لوپ جلویشه، خب و این لوپ پشتیشه و شما قلاب رو توی لوپ پشتی وارد میکنید و این شکلی بافتتون رو انجام میدید. خب بعد از اینکه این کار رو کردید توی این رج ما اینجا یک خطی رو داریم که باعث میشه برای بافت 2 جداره بهمون این خطه کمک بکنه که بهتون میگم رج بعد رو چطور باید بافت بزنیم. ببینید قلاب رو توی پایه وارد میکنم دیگه. از اینجا به بعد ما افزایش نداریم، فقط توی هر کدوم از این پایه ها
یه دونه پایه میبافیم و داریم وارد دیواره میشیم. توی دیواره افزایشی نداریم، فقط همین پایه ها هر چند تا که دارید رو میبافید. دقت کنید که بافتمون توی لوپ پشتی توی این رج انجام میشه و اینجا لوپ های جلویی روی کار باقی میمونن. ببینید من اینو تا آخر میبافم و رج بعدی رو هم بهتون بگم دیگه. کل دیواره رو میتونید باف بزنید و اینکه تغییر رنگ ها رو هم میتونید خودتون به سلیقه خودتون انجام بدید که چند رج برای تغییر رنگ ها مثلا باف زدید. خب من خیلی چشمی این کار رو انجام میدم. شما میتونید این اندازه‌ای که میخوایم برای اینجا قلمیتون در نظر بگیرید و مثلا قسمت اول و دوم رو هم اندازه بگیرید، قسمت سوم 2 یا 3 برابر قسمت اول دوم باشه، یعنی اندازه مثلا ببینید اینجا هر تعداد رجی که در نظر گرفتید یا سانت، مثلا 2 سانت اینجا، 2 سانت اینجا، 5 سانت اینجا باف میزنید. یا اینکه دلتون میخواد 2 رنگ باف بزنید یا تک رنگ حتی باف بزنید. پس این به خودتون بستگی داره. تعویض نخم که کاری نداره، یعنی چیز سختی نیست، اما ما این باف رو باید 1 2 3 تا قسمت انجام بدیم و قسمت آخرش رو اینجا این شاخه رو ایجاد بکنیم. پس شما تعداد پایه هاتون تا این قسمت یکی هستش و اینکه شما چند سانت برای هر رنگ در نظر بگیرید به خودتون بستگی داره. من حتما بافتو توی قسمت تعویض نخ اول هم براتون توضیح میدم و بافتو میزنم که هیچ جای سوالی براتون نمونه و قسمت بالا رو هم بهتون بگم. شما با هر اندازه قطری کامل میتونید این باف رو خودتون بزنید، یعنی میتونید این رو تغییر بدید، حتی یه سبد بزرگ باهاش درست کنید. دوستان نازنینم به انتهای رج که رسیدم میام و ببینید میام و به این اولین پایه بست میزنم. خب بعد که بست زدم یه دونه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم. توی این باف حتما تعداد پایه ها رو بشمارید و اگر براتون سخت مارکر بذارید، ولی چون ما بافتمون رفت و برگشتیه برای همین تعداد رو بشمارید خیلی بهتر هست. خب ببینید من این زنجیره رو حساب نمی کنم و قلاب رو کارو برمیگردونم. قلاب رو توی لوپ پشتیه، ببینید توی لوپ پشتی این پایه و توی لوپ جلویی این پایی روبروش که بهتون گفته بودم اینها بعدم به دردمون میخوره. قلاب این شکلی وارد میکنم، نخو در میارم، حالا پای کوتاهش رو میبافم. مجدد توی پایه بالا قلاب توی لوپ پشتی و لوپ روبرو. برای همین بافتمون یه بافت دو جداره بسیار زیبا و محکم میشه و خیلی میتونید این بافت رو برای کارهای متفاوتی استفاده بکنید. حتی بهتون گفتم میتونید با این مدل بافت کیف ببافید دیگه. این ایدهش رو بهتون دادم، این پترن رو شما میتونید با سلیقه خودتون سبد و کیف ببافید با این پترنی که بهتون داده شده. خب ببینید بچه ها من دونه دونه لوپ پشتی و اینجا ببینید اینطوری خب اینو باف میزنم و این داره دیواره کار من رو شکل میده و همینطور میرم بالا. خب برای هر رج همین کار رو انجام بدید. ببینید این دیواره داره شکل میگیره. خب و وقتی که این بافت رو انجام میدید توی رج بعد، حالا من اینو تموم میکنم، رج بعد رو هم بهتون میگم که جای سوالی نمونه و بعد دیگه خودتون میتونید تا قسمت بالا این بافت رو ادامه بدید. خب به این صورت لوپ پشتی و دقیقاً تعداد پایه هاتون توی هر رج. نکته مهم اینه که رعایت بشه و پایه کم و زیاد نشه چون که بافتتون نامیزون میشه. من اینو تا آخر باف میزنم ببینید اینطوری و اینجا دیگه هیچ لوپ رهایی نداریم. به انتهای رج که میرسم میام به اولین پایه که اینجا دارم. خب این اولین پایه هم هست. میام و بست میزنم، یه دونه زنجیره میزنم، کار رو مجدد برمیگردونم. پس این باف به صورت رفت و برگشتی انجام میشه. مجدد توی لوپ پشتی و این لوپی که اینجا روبروی این پایه دارم بافتم و انجام میدم اینطوری به این صورت. ببینید لوپ پشتی و این لوپی که اینجا رها شده و دائم توی همه رج ها ما این باف رو انجام میدیم. ببینید من برای این قسمت هر کدوم از اینا 2 تا رج 2 4 6 8 10 رج اینجا بافتم،
2 4 6 8 10 رنگ اینجا بافتم. بعد اومدم تا اینجا 2 4 6 8 تا اینجا بافتم. خب و بعد اومدم این قسمت رو جدا کردم. حالا شما این تیکه رو میتونید یکیشو کوتاه یکی بلند ببافید یا دوتاشو هم اندازه ببافید، این دیگه به خودتون بستگی داره. من این باف رو انجام میدم تا اینجا و همونطوری که گفتم برای تعویض نخم وقتی که بست میزنید، این رو هم بهتون بگم که ویدیو خیلی طولانی نشه. فرض کنید من میخوام رنگ نخم رو تعویض کنم. خب من اینو قبل از اینکه بست بزنم میام اینجا و قلابم رو وارد میکنم، نخ جدید رو بهش اضافه میکنم و بعد زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و اینطوری ببینید این شکلی میام شروع میکنم به بافتن. حالا نخ اضافه رو هم میتونم لابلای کار مخفی کنم. این هم از تعویض نخ، این نخ رو هم لابلای کارم مخفی میکنم. پس شما برای این قسمت همونطوری که گفتم به خودتون بستگی داره. من الان 2 سانت برای این قسمت، تقریبا 2 سانت برای این قسمت و 2 سانت هم برای این قسمت باف زدم و بعد این قسمت رو اومدم جدا سازیش رو انجام دادم که این هم خیلی آسونه. شما تا این قسمت بالا به راحتی میتونید باف بزنید و همونطوری که گفتم تغییر رنگ نخا همه چی به خودتون بستگی داره. حتی میتونید تک رنگ ببافید، مثلا اینو کلا آبی ببافید و اون هویت سبزی بودنش، حالا پیازچه از هر چی هست رو از دست میده، ولی به خودی خود یه چیز بامزه است. یعنی حتما نباید این حالت سبزی گونه خودش رو داشته باشه. میتونه یه دونه سبد باشه که از 2 قسمت تشکیل شده و مثلا اینو رنگ قرمز ببافید، فقط چشات رو مثلا رنگش رو متفاوت ببافید. این دیگه به خودتون بستگی داره. من اینو تا اینجا میبافم، برمیگردم و بقیه‌اش رو بهتون آموزش میدم. خب دوستان نازنینم ببینید من بافتم رو انجام دادم و خیلی بافت قشنگی شد و اگر بخوام مقایسه کنم با این کارم، این یه ذره من یه رنگ از این کمتر بافتشو زدم و قد کار تقریبا همون چیزی بود که خدمت شما عرض کردم. بذارید بهتون بگم چقدر شده قدش. ببینید من 7 سانت قدش رو باف زدم و این قسمت کفی هم شده، ببینید این هم 7 سانت شده. خب حالا میخوام قسمت بالا رو شکل بدم. ما که سایز بندیش رو خدمتتون عرض کردم، میخوایم اینجا یه فضایی ایجاد بکنیم که این 2 قسمت از هم جدا بشه. خب اگر تعداد پایه هاتون زوج باشه که هر تعداد پایه‌ای که دارید نصف میشه. اگر فرد باشه یه دونه اختلافه، مثلا یکی مثلا 25 تاست، یکی 24 عدد. این بسته به تعداد پایه هاتون داره. خب من میام چی کار میکنم؟ برای اینکه این قسمت رو به هم وصل بکنم، خب میام و 8 تا زنجیره میزنم. 3 4 5 6 7 8 یا 9 تا زنجیره. خب من اینجا 9 تا زنجیره میزنم و ببینید بچه ها وقتی که 9 تا زنجیره میزنید یه ذره این فضا حالت بیضی پیدا میکنه و کار ما یه ذره اینطوری میشه و بامزگی کار هم به همین هست. حالا شما میخواین بیاین این قسمت و تعداد پایه ها رو بشمرید. میتونید تعداد پایه ها رو کم و زیاد هم در نظر بگیرید. مثلا این تعداد رو برای یه قسمت اینطوری در نظر بگیرید. یکم بافتتون کج میشه، ولی من برای مستقیم بافت مستقیم در نظر میگیرم و چون تعداد پایه ها فرد هست یه دونه اختلاف خواهد داشت. خب من این تعداد زنجیره رو که زدم، ببینید بچه ها من بافت داخلی رو انجام داده بودم، باید بیام از قسمت بیرون بافت بزنم دیگه. خب حالا میام این رو وصل میکنم. خب تعداد پایه ها رو هم میشمرید. خب به این صورت من میام رو به رو. خب من میام اینجا و اینجا اینو متصل میکنم، یه دونه زنجیره میزنم. ببینید من باید بافتم رو به این طرف انجام بدم، یا اگر بخوام از این طرف انجام بدم باید به قسمت بیرون باشه بافتم، ولی چون که باید این بافت لوپ پشتی و این طرف رو در نظر بگیرم، راه دستم به این طرف است. پس شما نگاه کنید به بافتتون، ببینید که الان باید از کدوم مسیر بافتتون رو انجام بدید. مهم این هست که این اتصال اینجا انجام بشه و شما باید این قسمت یا این قسمت رو بافت بزنید. خب من برای اینکه کارم رو شروع کنم یه دونه زنجیره زدم و میام از همین پایه اول شروع میکنم، پایه ها رو میبافم
دونه دونه این پایه ها بافته میشه تا برسم به اون طرف که زنجیره ها هست. خب پس شما برای اینکه اتصال رو انجام بدید باید ببینید که بافتتون رو توی رجی که از بیرون بافت میزنید تموم کردید یا رجی که از داخل، و سعی کنید که مسیر بافت رو حفظ بکنید، تغییر ایجاد نکنید، چون اصلا بافت به همون شیوهی که داشتیم انجام میدادیم باید انجام بشه. خب من این رو میبافم تا برسم به زنجیره ها تا اینجا. تعداد پایه ها هم گفتم برای هر فرد میتونه متفاوت باشه بسته به تعداد پایه هایی که توی قسمت کف شما داشتید که خدمتتون کامل توضیح دادم. خب من بافتم رو تا اینجا انجام دادم، میرسم به این زنجیره هایی که زدم و میام روی هر کدوم از این زنجیره ها یه دونه پای کوتاه میبافم تا برسم به اون طرف. ببینید دونه دونه هر کدوم از این زنجیره ها رو یه دونه پای کوتاه توش میبافم به این ترتیب. خب ببینید بچه ها، من این بافت رو تا اینجا انجام دادم. الان باید از قسمت داخل بافتم و انجام بدم. برای همین میام به اولین پایه بست میزنم. این قسمت رو آخر رج در نظر میگیرم. خب این قسمت پایه ها رو آخر رج در نظر میگیرم، بست میزنم، یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و مجدد این بافت رو از این طرف انجام میدم. خب من الان شروع میکنم به بافتن توی لوپ پشتی. ببینید اینجا رو توی لوپ پشتی میبافم که رج بعدی بتونم درست بافتشو بزنم و شبیه اون قسمتی که داریم بافت میزنیم بشه. ببینید به این صورت، به این ترتیب بافتمو انجام بدم و به این شکل میرسم به این قسمت. به این قسمت که رسیدم شروع میکنم تمام این پایه ها رو به همون شیوه که بافت زدم اجرا میکنم. ببینید به این صورت. خب تا این قسمت میبافم، بهتون میگم بعدش چی کار کنید. خب به این طرف رسیدم، میام به اولین پایه‌ای که روی این قسمت زنجیره ها دارم بست میزنم، یه دونه زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. خب ببینید بچه ها، از اینجا به بعد دیگه بافتمون کامل مشخص هست. شما این بافت رو از اینجا میبافید، بیاین اینجا و تا اینجا بافت رو میزنید، دوباره برمیگردید. خب این بافت رفت و برگشت رو شما بینه، ببینید من برای این قسمت 2 4 6 8 10 تا برای این طرف انجام دادم، 2 4 6 8 تا برای این طرف انجام دادم. خب برای این طرف من 8 رج میبافم، بعد نخم رو قطع میکنم و میام اینجا نخ رو وصل میکنم و بافتم رو انجام میدم. توی این قسمت هم یه نکته هست که بهتون بگم که دیگه به مشکلی بر نخورید. من این رو میبافم 8 رج، این طرف رو 10 رج میبافم که یه ذره بلندتر بشه و بعد این که تموم شد میام این قسمت رو خدمتتون آموزش میدم. خب عزیزان ببینید من بافتم رو تا اینجا انجام دادم و میخوام نخم رو قطع بکنم. ببینید بافت آخر رو بست رو نزدم و میام و قلابم رو وارد پایه اول میکنم، از اینجا نخ رو میگیرم. خب و بعد از وسط این پایه خیلی بست مخفی رو دیگه کار کردیم. از وسط این پایه ببینید لوپ پشتی و این لوپ سوم اینجا رو، حالا با سوزن هم میتونید این کار انجام بدید. اجازه بدید سوزن بیارم که راحت تر باشه. ببینید اینجا این قسمت اینطوری باید سوزنم رو وارد کنم. خب این شکلی. خب و این نخ رو در میارم و بعد از داخل لابلای بافتم مخفی میکنم. این از این طرف. من این طرف رو 8 رج بافتم، اون طرف رو 2 رج بیشتر بافت میزنم. خب
نخم رو میکشم و اینجا یه بست مخفی ایجاد شد. نخ رو هدایت میکنم به این طرف بافتم و بعد داخل بافت لابلای بافت مخفیش میکنم. خب این نخ داخل بافت مخفی میشه. حالا میخوام نخ این قسمت رو وصل بکنم و بافتم رو انجام بدم. خب اول نگاه کنید ببینید که بافتتون باید از داخل انجام بشه یا از قسمت بیرون. بافت من باید از قسمت بیرونی انجام بشه. برای همین میام اینجا. خب اینجا میام قلابم رو وارد این طرف میکنم. ببینید این طرف زنجیره ها. خب قلاب رو وارد میکنم و تا رسیدن به این قسمت بست میزنم. خب یه رج بست میزنم تا برسم به اون طرف زنجیره. ببینید یعنی نخو میگیرم و از تو این حلقه‌ای که دارم عبورش میدم. ببینید پایه بعدی از اینجا بست میزنم، این نخ رو میکشم میرم توی زنجیره بعدی بست میزنم. خب به این ترتیب دونه دونه این زنجیره ها رو بست میزنم، چون من نمیخوام اینجا یک رج باف بزنم که این فاصله بیفته. ببینید وقتی بست میزنین اینجا خیلی قشنگتر جمع میشه، برای همین این رج رو بست میزنم، از رج بعد بافت میزنم این قسمت زنجیره وسط رو. خب ببینید من دارم روی زنجیره اینطوری بست میزنم. دو تا دیگه بزنم میرسم به بافت اصلی. خب این یه دونه و این هم دوتا. خب رسیدم به بافت اصلی، شروع میکنم بافتم رو انجام دادن. ببینید به این ترتیب شروع میکنم بافتم رو انجام میدم تا برسم به بست ها. ببینید من این باف رو همینطور دارم انجام میدم تا اینجا میبافم تا این قسمت. خب به ابتدای رج رسیدم، یعنی همون جایی که این نخ رو وصل کرده بودم میام و به این قسمت بست میزنم و بعد کار رو برمیگردونم، یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، از اینجا شروع میکنم. فعلا به بست ها ما کاری نداریم. من از این قسمت بافتم رو شروع میکنم، بافتم رو میزنم جا، بعد بهتون میگم اینجا رو چطور ببافید. پس اینجا ابتدای رجم هست. خب اینطوری ببینید همون بافتی که داشتیم، چیز جدیدی نیست. خب اینطوری پایه ها رو میبافم تا برسم به این قسمت. خب تا اینجا بافتم رو انجام دادم. قبل از اینکه بریم ادامه باف رو انجام بدیم، دوستان نازنینم، من این آموزش رو فقط برای کانال یوتیوب خودم ضبط میکنم و اگر شما این آموزش رو توی کانال بهار عسکری آکادمی نمیبینید و از طریق جای دیگه‌ای دارید دریافت میکنید، بدونید که این آموزش کپی شده است. من رضایت ندارم و ازتون خواهش میکنم که کانال یوتیوبم رو دنبال بکنید و آموزش ها رو از طریق کانال یوتیوب دریافت بکنید، چون که این اتفاق خیلی میفته. به من خیلی پیام میدن که آموزش ها جای دیگه کپی میشه و من رضایت قلبی به هیچ عنوان ندارم، چه برای کسی که این کار رو انجام میده، چه کسی که داره آموزش رو از طریق اون کانال هایی که مربوط به من نیست دریافت میکنه. ازتون خواهش میکنم که امانتدار باشید و این مسئله رو مد نظر داشته باشید. خب ببینید بچه‌ها، من الان میرسم به این قسمت که بست زدم و توی لوپ پشتی بست ها، ببینید توی لوپ پشتی بست ها شروع میکنم به پای کوتاه زدم. ببینید پس این لوپی که به طرف بالا هست اینجا رو من میام و قلاب و زیر این لوپ وارد میکنم و پای کوتاهش رو دونه دونه میبافم به این ترتیب. به این شکل. ببینید به اون طرف که رسیدم این نخ اضافه رو هم لابلای بافتم میام مخفی میکنم. این همون نخی بود که ابتدای کار وصل کرده بودم، میام لابلای کار مخفیش میکنم و کار اینجوری تمیزتر میشه و این نخ اینجا مهار میشه. پس فقط توی لوپ پشتی دارم باف میزنم. اولین پایه یه ذره شاید سخت باشه، با سوزن میتونید این لوپش رو مشخص کنید به این صورت. من این باف رو انجام دادم. حالا میرسم به این قسمت
ببینید این رو هم بافتم و بعد میام به این قسمت ابتدای رج بست میزنم. خب اینجا ابتدای رج بود، زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم و حالا شروع میکنم توی، ببینید توی لوپ پشتی و این لوپ پایین که این زیر دارم میتونم این باف رو، ببینید اجازه بدید بهتون نشون بدم، این زیر رو نگاه کنید بچه‌ها، اینجا یه لوپ هست روی لوپ جلویش. خب میتونید این باف رو انجام بدید. پس لوپ پشتی و این لوپی که اینجا برای بست زدن استفاده کردید توی این رج اگر سختتون بود میتونید فقط توی لوپ پشتی بافتو بزنید و این نخی که اینجا هست رو درگیر نکنید، ولی اونقدر کار سختی نیست. ببینید خیلی واضحه به این صورت. ببینید و باف رو همینطور انجام میدید، اینو میبافید دوباره برمیگردید و همین ترتیب رفت و برگشتی بافت رو انجام میدید تا 10 رج، 10 یا 11 رج بافت رو رها میکنید، نختون رو قطع میکنید و بعد چشما رو بست میکنید و این قسمت پایین هم که دل بخواهی هست، این قسمت دهنش و ابروش هم که فقط باید گلدوزی کنید با یه نخ رنگ مشکی یا قهوه‌ای اگر دلتون بخواد. من اینجا هم از سایه چشم استفاده کردم، اینجا رو سایه زدم و همین راحتی. قسمت چشمش هم براتون می نویسم چون خیلی آسون هست، فقط قسمت کاهشش رو بهتون آموزش میدم به خاطر اینکه کفیش دقیقا شبیه بافت کفیمون هستش. بهتون پایه ها رو میگم، بافت رج کاهشیش رو هم بهتون آموزش میدم و بعد پرش میکنید با الیاف لایکو. این قسمت هم خیلی آسونه، این رو هم که رفت و برگشت پای کوتاه میزنید و تمام. خیلی بافت سخت و پیچیده ای نیست، خیلی آسونه. کوچولو برای یه جاهایش حوصله میخواد که باید دقت و حوصله به خرج بدید و همین دیگه. من اینو میبافم، برمیگردم و بقیه بافتو بهتون نشون میدم. خب دوستان نازنینم به قسمت چشاش رسیدیم. برای قسمت چشم رج 1 که توی ماجیک رینگ 7 تا پای کوتاه میزنید، رج 2 7 مرتبه افزایش دارید میشه 14 پایه، رج 3 و 4 بدون افزایش 14 پایه میبافید، رج 5 رو کاهش دارید، یعنی اینکه این 14 تا پایه رو میایم به 7 تا پایه تبدیل میکنید. قلابو تو پایه اول وارد میکنید، نخ میگیرید، تو پایه دوم وارد میکنید، نخ میگیرید، اینها رو با هم یکی میکنید. یه مرتبه کاهش انجام شد. مجدد قلاب تو پایه بعد نخ گرفته میشه، توی پایه بعد هم نخ گرفته میشه، این مرتبه دوم و به همین ترتیب 7 مرتبه این کار رو تکرار میکنید تا این قسمت کار جمع بشه. خب و بعد قبل از اینکه این فضا اونقدر کوچیک بشه شما میان از این الیاف لایکو یا چیزهای مختلف بهش میگن استفاده میکنید، بعضی میگن پشم شیشه به اینا، و استفاده میکنید و داخل چشش وارد میکنید و بقیه کاهش رو انجام میدید. این یه ذره زیاده برای توی چشش. خب به این صورت ببینید بچه‌ها. پس قبل از اینکه این 14 تا پایه به 7 تا پایه تبدیل بشه که من بافت این قسمت رو کامل روی تصویر براتون نوشتم، میام و قسمت داخلی رو پر میکنم. خب بعد اگر بخواید چشاش بزرگتر بشه میتونید رج 3 رو هم افزایشی 7 تا افزایش ببافید، یعنی 7 رج 1 14 رج 2 و 21 رج 3. بعد 2 رج برای قسمت دیواره که یه مقدار این حجم بگیره بدون افزایش باف میزنید، بعد 2 رج هم کاهش انجام میدید که تعداد پایه ها بشه 7 تا. خب بعد نخ و بلند قطع میکنید به این صورت. خب بعد میتونید با سوزن این قسمت رو کامل جمع بکنید. خب به این صورت ببینید. این برای چشای این کوچیکتر از چشای این یکیه، چون کلا این یکی ذره من بزرگتر بافت زدم و خواستم اینو این شکلی طبق پترنش من به شما اینو آموزش دادم، ولی شما وقتی خوب یاد بگیرید میتونید اینا رو تغییر بدید سایزاشو. خب اینم با مزه شد. بعد قسمت دهان و ابروهاشم که فقط میخواد با نخ وصل کنید،
حالا بریم قسمت کف. قسمت کف خیلی بافت آسونی داره. خب من یه تیکش رو بافت زدم که به شما نشون بدم. شما به اندازه کفی کار ببینید یکم بیشتر، حدود 1 سانت از این طرف 1 سانت از این طرف زنجیره میزنید. خب همونطوری که گفتم چون شما میتونید این کار رو بزرگتر کوچیک‌تر بکنید، من طوری بهتون آموزش میدم که شما بدونید تغییرات به چه صورت انجام میشه. خب و من اندازه این رو قطرش رو در نظر میگیرم، 1-2 سانت از این طرف اون طرف هم در نظر میگیرم و به اون تعداد زنجیره میزنم. من الان 23 تا زنجیره زدم و از زنجیره دوم شروع به باف کردم که به شما میخوام بگم به چه صورت هست. یه تیکه رو صاف میبافیم، یه تیکه رو میبافیم اندازه اون تیکه صاف و بعد بهش دیواره میدیم و بعد وصلش میکنیم. ببینید من میام 23 تا زنجیره میزنم. خب 1 4 5 6 7 8 10 خب 23 تا زنجیره که زدم از زنجیره دوم شروع میکنم پای کوتاه زدم. میتونید توی این لوپ پشتی پای کوتاه شروع کنید، یعنی این برگردونید زنجیره ها رو و توی لوپ پشتی، من چون نخم یکم رنگش تیره است امیدوارم که شما خوب ببینید. ببینید بچه ها من توی لوپ پشتی این باف رو دونه دونه برای 22 تا پایه میبافم. به انتهای رج که میرسم زنجیره میزنم، کار برمیگردونم، دوباره پای کوتاه میبافم. همین کار رو تکرار میکنم. من این رج رو ببینید تموم میکنم 22 تا پایش رو، بعد برگشتش رو هم بهتون میگم و شما به اندازه‌ای که دلتون میخواد میتونید این باف رو ادامه بدید. بعد از اینکه باف تموم شد میاین و بهش دیواره میدید. خب که من دیواره رو هم بهتون میگم به چه صورت به این کار باید بدید. من اینو ببافم تا انتها. خب به انتهای رج که میرسم اینو با دستتون صاف کنید، یه دونه زنجیره بزنید و کار رو برگردونید و توی پایه اول شروع کنید به پای کوتاه بافتن. دونه دونه این باف رو انجام میدید و به صورت رفت و برگشت این باف رو انجام میدید. اینو میبافید، انتهای رج زنجیره میزنید، کار برمیگردونه. همینطور رفت و برگشت بافت رو انجام میدید تا به اندازه این تیکه اول باشه و همونطوری که گفتم سایزش به خودتون بستگی داره. شما میتونید یه مستطیل بزرگ ببافید و این کار رو مثلا این گوشه مستطیل بذارید، یه دونه از این جغدا که بهتون آموزش دادم کنارش بذارید. میتونید چی میگم، شما میتونید این رو به عنوان جا قلمی و حالا یه چیز دیگه اینجا بذارید، مثلا یک دونه سبد کوچولو ببافید اینجا برای جای مثلا گیره های کاغذ و اینها باشه. این به خودتون بستگی داره. این ایده رو دارم بهتون میدم که بدونید که چقدر این آموزشی که بهتون دادم میتونه متغیر باشه طبق سلیقه خودتون، وگرنه پترنش اینه، همینی که من باف زدم. ولی من چند تا ایده بهتون میدم که بتونید ترکیبی کار بکنید. در ضمن ما یه گروه رفع اشکال هم داریم در حال حاضر که شهریور ماه 404 هستیم که اگر دوست داشتید میتونید عضو اون گروه رفع اشکال بشید. من ایده هایی که به شما اینجا میدم خیلی از عزیزان میان و توی گروه کارها رو باف زده میذارن و من خیلی خوشحال میشم از این بابت که ایده هایی که میدم به دردتون میخوره. و بچه ها همونطور که گفتم خواهش میکنم که فقط از طریق کانال یوتیوب این آموزش ها رو دنبال بکنید و اگر دوست داشتید گروه رفع اشکال عضو بشید حتما توی اینستاگرام به من پیام بدید. خب پس اینو این شکلی باف میزنیم. خب حالا فرض کنید که من این بافتم تموم شده، چون که میخوام سریع برم سر اصل مطلب که انتهای کار رو هم بهتون بگم. ببینید فرض کنید این کار من الان تموم شده و من میخوام ادامه بدم بافتم. خب ما باید به تعداد این پایه هایی که اینجا داریم خب و به تعداد این رج هایی که اینجا داریم پایه کوتاه بزنیم. اگر خواستین کارتون دیواره بگیره نیازی نیست که نخ رو متصل بکنید، ولی من چون این کار رو قطع کردم و الان میخوام به شما آموزش رو بدم که این قسمت تموم بشه براتون و مشکلی دیگه نداشته باشید، برای همین اینو اینجوری براتون ضبط میکنم. ببینید من الان اینجا یه دونه زنجیره میزنم و توی همین پایه شروع میکنم پایه کوتاه بافتن. خب شروع میکنم دونه دونه این پایه ها رو میبافم به این ترتیب. خب اینو بعداً لایه بافتم مخفی میکنم به این ترتیب. ببینید بچه ها
از اینجا که شروع کردید میتونید مارکر بذارید و 2 رج بدون اینکه افزایشی بدید یا اینکه کار خاصی انجام بدید دور تا دور باید باف بزنید. ببینید حتی تو گوشه ها نیاز نیست افزایش بدید. من برسم به گوشه این پایه ها رو ببافم. پس بعد از اینکه به اندازه دلخواه رسیدید یه تیکه رو قطع میکنید، تیکه دوم رو که دقیقاً شبیه اون یکی هست رو شروع میکنید به بافتن دور تا دورش 2 رج یا 3 رج. این بستگی داره که میخواین ضخامت کار چند سانت بشه. خب ببینید من این رو اینجا آخرین پایه رو که بافتم میام توی دیواره. خب این رج رو باف زدم، میام توی این رج، اینجا یه دونه پای کوتاه میبافم، میام توی این قسمت. ببینید برای هر رج یه دونه پای کوتاه از توی گوشه باف میزنید. ببینید به همین ترتیب و 2 یا 3 رج. این هم باز به خودتون بستگی داره که 2 رج یا 3 رج دلتون میخواد قسمت دیواره رو باف بزنید که این ببینید این شکلی میاد به طرف پایین و بعد اون تیکه‌ای که شما جدا باف زده بودید رو بهش وصل میکنید، حالا یا با قلاب یا با نخ و سوزن و باید داخلش رو پر بکنید. خب من اینو باف میزنم و بهتون میگم که اون قسمت رو چطور به هم متصل بکنید. خب میایم این طرف و این نخی که اینجا داریم رو هم لابلای بافتمون مخفی میکنیم. ببینید این اون جایی بود که زنجیره زده بودیم و توی لوپ های پشتی زنجیره ما باف رو زدیم. اینجا خیلی بافتمون راحت تر میشه و تمیز میشه و سوراخ بزرگی ایجاد نمیشه. خب من این رو هم اینجا دونه دونه این پایه ها رو میبافم. خب بعد میام این طرف اینجا پایه رو میبافم، برای هر رج یه دونه پایه، یه رج یا 2 رج دیگه این باف رو ادامه میدم و دیواره کار این شکلی شکل میگیره به این ترتیب. ببینید بعد هم داخلش رو چیزی میذارم. من اینو انجام میدم، برمیگردم. بچه ببینید چشم و دهن و اینها رو من چشا رو با یا میتونید بدوزید یا با چسب حرارتی بچسبونید. خب این دیگه به خودتون بستگی داره. چشا رو وصل کنید. خب حالا من اینجا دهنشو رنگ تیره زدم، الان دهن بذارم براش این قسمت دیده نمیشه، شاید یکم پایین تر مجبور بشم دهن بذارم ولی ابراش دیده میشه. خب بعد این قسمت هاشو هم که با رژگونه یا پاستل اینها رو رنگ میکنید. بعد برای چشماشم من از دکمه یا از چشمای لپه‌ای استفاده کردم، شما میتونید از دکمه استفاده بکنید. پس این قسمتش دیگه کامل تموم شده. خب این قسمت رو هم که باف زدید داخلش رو پر میکنید و حالا اون قسمت رو بهتون میگم. من این رو ببافم برگردم قسمت آخر رو بهتون بگم. خب عزیزان ببینید من این قسمت رو باف زدم. خب و 3 رج بافت دیواره رو انجام دادم. همونطور که گفتم خدمتتون شما این قسمت بافت دیواره رو میتونید رجاشو بیشتر بکنید. من یه دونه از این فوم ها که اسمشو نمیدونم چیه تو خونه داشتم، برای قسمت داخلی از این استفاده میکنم. شما میتونید از این الیاف استفاده بکنید و ببینید من اینو طوری بریدم که اندازه این بشه. خب و بعد این قسمتی که خدمتتون عرض کردم صاف و بدون هیچ دیواره باف میزنید رو باید اینجا به این بدوزیم به این صورت. خب این رو میدوزید. حالا من به خاطر اینکه جای سوالی براتون نمونه اینو 1-2 تا از این پایه ها رو که به هم بدوزم کامل متوجه میشید. ببینید باید دونه دونه این پایه ها رو به هم بدوزیم. من میام و از لوپ پشتی ببینید لوپ پشتی سوزنم رو وارد میکنم. خب لوپ های پشتی رو درگیر بافتم میکنم و درگیر دوخت میکنم که در نهایت بافت تمیزی داشته باشم. ببینید لوپ پشتی این پایه. خب دوباره ببینید لوپ پشتی این پایه و لوپ پشتی پایه روبرو، یعنی لوپ هایی که به بیرون ترین قسمت هستن. اینجوری خیلی بافت دوختتون تمیز میشه. خب و دور تا دور این دوخت رو انجام میدید، دونه دونه تمام این پایه ها رو به هم میدوزید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید و تمیزکاری های کار رو انجام دادید، این رو میاین با چسب حرارتی روی این قسمت یا این طرفش
میچسبونید. ببینید این شکلی میشه. چشاش هم که گفتم با چسب حرارتی بچسبونید یا بدوزید و صورتش به خودتون بستگی داره که میتونید چشاش رو تا به تا وصل بکنید، یکی رو بالا یکی رو پایین وصل بکنید، براش دهن لبخند بکشید، ابروهاشو اینجوری دوست داشتید درست بکنید، دیگه به خودتون بستگی داره. اصل بافتش و تمام تکنیک ها رو بهتون گفتم و خیلی مهمه که این بافت رو شما میتونید همونطور که گفتم، مثلا ببینید این دوتا چه با هم ست شد جالب شد. مثلا من اینو اگر بزرگتر میبافتم اینو میتونستم با هم، یا اینو توی پکیج خیلی خوشگل به صورت ست میتونید برای مشتری هاتون داشته باشید و کارهای خیلی جالب و متنوعی رو میتونید بافت بزنید. این هم با این ست شد، اینم با این. برام جالب شد چون اصلا دقت نکرده بودم که دارم از نخایی استفاده میکنم که باش این جغده رو بافتم. دم دستم بود اینا رو برداشتم و الان دیدم چه بامزه، 2 تا ست شد و امیدوارم که این آموزش رو بچه‌ها حتما بافت بزنید. کار خوشگلتون عکسشو برای من توی گروه رفع اشکال اگر دوست داشتید بفرستید، یا اینکه توی اینستاگرام این کار رو استوری کردید منو منشن کنید تا کار زیباتون رو ببینم. و اینکه منتظر آموزش های بسیار جذاب دیگه هم در ادامه باشید. کلی آموزش داریم، چرا من میزمو کثیف کردم ولی خب اشکالی نداره. خیلی دوستتون دارم. حتما این کانال رو سابسکرایب کنید.